دیگه چی رو نمیشه اسماعیل از زنگ زکی هم بیو سینما مانی زینو چی تخت چی دیرم تاتا بخواستیم تاتا او خی او ها شو خسته چی بوده یکی بینه جوره او کجا رو تیرو میتونم هیچ پانده زیر باشی خوش کرد باشی خوش کنی خری اسماعیل کارش نموچه یا بیا ها زن زگیرم بیا اسماعیل از یه تو بیتن روز کار سخت و امضا میده ایجار ما هوا هم جای باش بیا اینه درست بذار چیزی از یاد نبوشه درونش برعکس یه شو بی ایتراف بزنم شو راحت بازو بون این نه نوری مزن شو است خب خونه درست کنید بیت سمت نور بستگار شو بیا میتونی یه داد کنم بقیه چو کنم داخل کماتم بیار شو باشه اینم سبز جرنو اینم دشمی بقیه کماتا بزن این کواته اینم دادم آت بساط خدنیا نه اینم میشه بقیه کماتا بزن اینم بقیه کماتا بزن دوباره بوز باشه بقیه کماتا بزن برم بیا با همه بازی کن سه آتو سته هوا چه گرمی وی وی آتو یه زنی یجی وی سش مادر دیترابی ها سش مادر دیترابی چه دردش چشمش ها اوش میخوام که بدونم درد خونه راست کسی خود درست میخوام نبودم چند تا برام سوال گفتم یه چند تا درست بسیم چند تا درست کنم شده ولی یه خورده پیلی بناسی خرد بیا آتو ول کن آتو
بیا بیا اسماعیل وای وای ما بر وای کن بابا بابا اون ندارم یه چیزی تو بابا بابا خوبی؟ سلام یکم رو سیده مادر نگفتی ها؟ مثلا مادر تیش درد چه؟ پیش می احسایی پارسا یکی بیا پیش می بهش بیم بابا هم یکی بستنه خب؟ تو این هم نام یخصا تا سال بوسو دینا بخیری میشه باش سش آراد زیدم اونجا؟ نه امروز که ما میداخل پیش نفهم بی سر کار بیم شاهرزه داخل مغازه همون ما میداخل مغازه پیش سال کار قبلیم پیشو برو میبینی برو چه دقت کنی برو باید بشنی بخیری نوشمن چی؟ دایی یکی نواز کن اسماعیل اصلا نواز کن برو بالا اینه خرابه اینه خیلی خب اسماعیلی که ببینم واسه چه تیگو بیارش نوازش کسی هم کوشی اسبابات رو درک کنم مامان؟ نه تازه همون تو چلا آره اون شدی؟ هرچی همون چلا اون به سر زوره همون شد که چند خیلی چون بالا بالا یک کجا بخیریم آریان کوی بیا یالا یالا سلامتی خدا نونا ساختمون دهن ما رو خدا میشناختی یا نه من فرانسوی ما میچی بگه تکیونه‌ای مثلا آیزه بول من نانم چی مثلا چه مشکلی ولی این ساختمون ایسرمه این ساختمون ایسرمه الان میگم تخلیهش کنیم تخلیهش دیگه هیچ هم وامه ساختمون ایسرمه ما این ساختمون به اشتباه من سنت چه زمین نام
الان ها یه مشکلی پیدا کردیم بی یه انسان پیله‌بردار دیوسی اومد زندگی ما به حالت کرده چی اومد زمین نابود چه بدبخت که میگه تو بریسا میزن گور زیزن نه دیگه اسمش یه دیگه سمای کم دیونه همون رئیس اسلام اومد ساختمون من فروتنه الان هم به آقای گم تا 1000 سال جنبون ساختمون به تعمیر تا زمانی که قانون تا زمانی که قانون بود فروتنه نه فروتنه های کار بدون آقا زوری جریش بجرش قانونی جریش بجرش حتی من ساختمون به تو بره نیست یعنی چه ساختمونه؟ یا برای ساختمون بگردار ساختمون بیازن دیونه سریه یعنی چی؟ دیونه هرچی بیاد از ساختمون به نام ببرش اصلا یه قابل این سی نیستی که بخواهی معامله انجام ها شما زیش بنای نفدیه؟ ما خرید نمیشه نظام شای آقا ما خرید نمیشه اگه باید که من نظام شای آقا آقای عزیز من الان شکایت کردم وچیدم جلوفتم یه نامه امضا کردم چه آقا این خانم بگه خب اواجه روستا قدیم همش امضا کرده چی خانم 3-4 ماه دیونه 4 ماه دیونه یعنی خان بگه خب این معامله باطل این معامله هم باطلی جناب عالی تا پیت نابود نکرده نه بگه خب برای پیت بسو ما پیل نیخوام ساختمون بخوام خب معلومه خود این انسان که داریه خود معلومه شریکی آقایونی خود مشخص شریکی آقایونی کسی که پیلی دست ساختمون نیست که داره داره پیله دا کی؟ پیله تا دوشی گفتی پیله نام تا دوشی گفتی پیله نام پیله متون نیخواد پیله به متون اونی چند برای هم تایید کنیم آدم هم باشه کل ولی هر کاری الان راحت بجون تحقیق کنه تسلیمه راحت بابا چقدر شده بود فعلا به نام اینه خوش میشه بریم خواه بازمون نبود خوش مشخص بیانه بود تا دایگاه بخواه بیا آغازی بخواه تشخیص بکی را داروی که یا خانم جنابالی و هر نوی ساختون استوار 1041 باور بالاتر از 3 سال باقی میشه خود بهتر میخورد چه خبری من شکایت نکردم هیچ وقت بذار بازمون نباشتون تایید چشم یه وقتی موقعی بله اونم الا به حال یه باش مشخص صحبت انسان که در میخواد کاملستی صحبت دیدن که همچین نخصی دستی ولی آیست بو فامیلان نوروزیه بفرمان یه با 3 سال تا بچه داره الان درست یه خود بچه هاشم کوچیکی بزرگش دیگه تقریبا همسنی محمد مانی که داره کوچیکی درست. بله همسنی هم بیا بله یه کوچیکش هم خب بکنم الان نزدیک یه سال شد درسته بله تو روزنامه آقا شرایطش اصلا از لحاظ مادی به این بچه و چی خیلی بده نه که بخواه خرج خانواده خشن به چه برسی که الان بخواد دوباره برای جای دیگه دنبال مکان بود 1000 دردسر دیگه دایی سیکون میخوای آقان از یا باید سرچله نار بو من ساختمون اخریم این ساختمون اخریم و این زین اخریم اشکال نومه هم داشت الان یا آقا خیلی اصلا ساختمون نخریه من پیت از اینه کردیم آیا روزی می آقا نشناسم یا خب درست میشه محترمیه الان ای آقا زامنی بوچی آقا نتکری بتای چند عبری میشه زارن یا آقا اصلا این خیلی آقا نخریه به عنوان عنوان یه برادر زمان دیگه ما دیگه اجازه به ما شکایت کردیم سی جریان ما شکایت کردیم خب هم شکایت چی اجازه نکنم به نام داشت خب پیل دام از ایران پیل دام از ساختمون حرف تام درست گفت ولی چه در هونده اون حرف گفت جناب عالی هم درست بابا گفت ولی چه در گفت اینا برا حرف جناب عالی هم درست فعلا اینو میزنم این داخل جیفتون حرف جناب عالی هم درست آقا پول بخرید که ما نیو مال شما نیست یا فلان این آقا این قضایی داره مراحل قضایی داره برای انجام شو به دادگاه فعلا این الان هم جریمه وضع بسه شو این اوضاع نخوب میتره فعلا برای حالا شما به عنوان همون چیزی که مستاجرتون 2 ماه بیا آقا وقت تا کال دادگاهش انجام به داخلی خونه یا آقا اصلا آقا مسئول یکی بود گفتم من دست الان ای آقا زامنی بوزمان شما با چی ندارم
ساختمون افراطیقات خودی خیلی آقا رو مایی بیرونه یه بفهمه هیچ من نیسته هیچی مونه من فقط خواهم لذی کاری ای بوی لحظه شما حالا نکنین یه لحظه آقای نور هرچونه بذاریم کار ما تا جریان بازی دادگاه رو نشکنی این ساختمون تحویلی شکایت کردم بگه خب شکایت کردم تا مشخص نبود ساختمون چی بابا بده نور می ساختمون پیدان خریم شه آقا واسم آقای عزیز ما شکایت کردیم این ساختمون شکایت داشت یه خود تا مشخص نبود این ساختمون چسی آقای منطقه مشخص زاهای سقله فعلا این بحثه تو فقط درجی پیش من بیام اجارهش کنم صبح همون این آقا مالی چش میشه توش اجاره چه ما مالی شو مالی چیه این نه چه بیام مالی چی شو چطوری وقتی قانون دارم مالی چی شو من قانون ندارم قانون تو واسه من دادگاه سپردم من شکایت کردم به چی جفتم هزینه کردم هر موقع من هزینه چردی نخریم هزینه چردی زمین مال مردم خرید و یه انسان کلاهبرداری هم خریده چی که کلاهبرداری؟ الهی بی کلاهبردار نیست الان من تایید آقای چیز ساختمون من فروتیز مثلا الان یه هفته من تایید نام خدای دونه چند سال حکم برنس چیه؟ اگه خالدی به خاطر یه چه نزدیک 20 تا پرونده من یه هفته 20 تا پرونده و من دادم به طرف یک آقای چطور آره آره بپیدم هزینه شد به ساختمون بخوام برای دادی آقا برای شکایت کنه که تام تخلیه برای شکایت کنه که تام تخلیه من نیترم هیچ وقت نیتم هیچ کاری یه خیلی جرش کنی یه خیلی قادش کنی یه خیلی هر چی کنی هم در خدمت به نظرت آقا کسی به نظرت چیکار کنیم چی آقا ما پیل هزینه چردی میریسی که ساختمون یعنی چه ساختمون میرم اصلا میخوام ساختمون خود را برم یعنی چه ساختمون هیچی نگو میشم مثلا آقای عزیز آقای عزیز یه خود بیا براتر یعنی چی یعنی ساختمون خود کنم برم ایده نواز نه با ایده نواز ایده نواز آقای عزیز ایده نواز بیا ایده نواز یعنی چه با سبت خاطر سبت ایلاد سبت یعنی چه بیا ایده نواز بازش نیکنم بیا ایده نواز بازش نیکنم بیا ایده نواز که هر میشه نورد شد بازش نیکنم ایده نواز مخریم ایده نواز مخریم ساختمون خرید متنه ساختمون خرید متنه چی داشت واسه بیاید نواز آقای نوروزی زحمت چی دیدین یعنی چه چی دیدم من شما چی داشت واسه نواز آقا عزیز چی داشت واسه پیش میاد نه پیش میاد میدم شد بشم یه لحظه بشم میدم شد تو با یعنی چی ساختمون مال منه ساختمون مال منه چی داشت آوازی ولش مافی رو هست وای ساختمون ما خریمه یعنی چی آقا یعنی همین چی مشکل تو سیکوپات بحث دعوا هدی بود الان آقا خدا ما گفتم بخه هلی زوری کنی بگه قاس یعنی ساختمون صد تا دم حریف کنی ساختمون خریمه پیدا مزای ساختمون ساختمون خریمه برای دادگاه بی ساختمون خریمه برای شکایت من تحویل نیام من تحویل نیام آقا زندگی رو همون چی بگه نابود شدیه وید که اصلا ارزش نهاره چنانه ما بیام همین سه ساختمون رو زیرفتی تحویل آقا برام برم نه ارزش نداره آی نوروزی جنابالی هیچ کاری با عصبانیت درست نمیکنه درسته ای آقا بچه‌اش داخلی آقا خب وقتی ما ساختمون رو خریمی آقا قبولدار نیبو تو خود از همه بود خیلی چی کنی؟ آقا همه چی با قانون هدیدی همه چی خب درست یه آقا اگه 2-3 ماه وقتی خواهم تا پرونده من قضایی هم میشه که قاضی علکی ای آقا اصلا قبولدار نیبو یه اصلا که به سامل چون ای آقا به سامل چون یه خلاصی 2-3 ماه آقا تو با یه انسان کلاهبرداری معامله کردی من شکایت کردم
یعنی چه تا این جریان داری؟ مشخصه اما ساختمون چی نرم تحویل بده آن نوروزی باید نویدش میری آن نوروزی یه ده ما وقت تشبیه اصلا وکیل نوری وکیل دارم همه چی هست آیا آقا همراه وکیل وکیل همه چی نمگه وکیل و مگه به هیچ وقت ساختمون رو تحویل میره ما خام ساختمون ارگرده چطوری گردنه؟ ساختمون هم خریمه ساختمون رو کی خرید؟ خریم شما همون که قانون داشت خریمه اون که قانون داشت صلاحیت معامله نداشت بیرونه بود الان ما یه ده ما هزار دیگه آقا یه اصلا قبولدار نه یا نیست آقا بعد به امضا این که اگه می‌دید؟ امضا نچیه تا ده ماه در فرصتش آقا من اصلا قبول نیست که مزار نشینی هم با یه اخلاقی که آقا داره اصلا قبول هم نیکنه این آقا مالش برد تا نه تحویل دنان بسته بعد در چشی یا تا تحویل بده زحمت چشی کلی یا تا ساعت تحویل بده نه ساختمون که با از صفر تا یا صفر تا خب زحمت من چشی. همون پیلی که من داشتم همون زحمت اومدی درست حرف شما درست صلاح او آقای کی کار کرده قاسم آقای کی کار کرده چه پولا کرده الان مشخصه مثلا آقای عزیز پرینت دوری شماره حساب دوری که واردیست که هر چی دوری بود دادگاه با دادگاه صحبت کن من نه ساختمون تحویل زینابالی دام نه به هیچ وقت همون که بگی کوتاهی لازم و جای شکنیم لازم و با قانون اخلاقش آقا ما بیام با آقا بسازم آقا جنابالی شکایت کردی ولی به شکایت چیردنی زن شکایت کرده قانون گفته چه سنم قانون گفتی ساختمون مالتنه حکمش قانونی سنم حکمش اندارم حکمش اندارم کاپیتان میر آقا رفیق شیط زندانه با 20 تا جرم مختلف از کیلورداری تا اخلاقی تا همون که امربایی با 20 تا جرم مختلف رفیق زندانه این کور معلوم خوش نرسیم بود ایگم این رفیقی شیگو این رفیق سر رفیق خیلی آقا اصلا من همچین رفیقی نرارم همون که ما ساختمون خون نشد زحمت شما بی ساختمون خیلی آقا این آقا امیر، چه تیگی اصلا ساختمون- به کار نمیره این آقا اصلا به کار نمیره آقا چه تیگی نام که دوردار و دز و این آقا اصلا به کار نمیره آقا من املوچی هم تازه این زمینی که زیر ساختمون هم پیشنهاد هم چیردنی چه بسونم همین کار بده آقا خرید فروش کار بده این زمین هم پیشنهاد چیردنم و این زمین هم باید بسونم آقا این سندی چیز نابالی گوی دوری او سند دارم سند دارم سند هم که داشته بود من چت منیم خب یعنی چه آقا همین همین چیز چیزی رو. بزن همین چیز رو. همراهه سند همراهه آقا دارن سند هم میارم نه تمام آقا بتیگم سند به نامش هم که بود من چتمون نیارم آسمانی من آقا قانونی تو پیش رفتیم اصلا نیگو هر چی دیزنی حالا آقا زفران خودمونیه بابا رفیقه آقا قاسم این مکته منیه حرف قانون سرش نی بوزن آبالی هم من شکایت کردیم تا قانون واقعا مشخص شکایت کردی اصلا بحث درسته آقا ما دونم ولی قانون نو چیز نابالی چه کردی زشن هم زنه حتی بخوای بیای تشخیص بدی که خانم آقا به چه نحوی به چه طریقی یه نفس نظر به نام هو استشهاد محلی پر کردیم بگه خب زان ستن این روندی که جنابالی گوی اگر اتفاق افتاد بود جنابالی محکومی فتن بهتر بود تو بدی تیری بی که سنه نظر به نام خانمه سنه بر به نام خود بیره این خونه اصلا میگو همین مفتی این خانم زده بود به نام کسی خب پولش کنه چی کردی؟ بفهم آقا سیکون مخ با آقا اصلا کاری نارم یه سند یه هم کلومه که خانم شهربانو خواندی زیر به اسممون یه هم سندی که خانم شهربانو خواندی زیر به اسممون خب ده این کارک باشی شو خانینی نیست خب هزینهش همینش پرداخت شده می هزینه نداخلش پرداخت شده می آقای عزیزی که دیگوی ما داره میگم شکایت کردم سریع خب من هم شکایت کردم ولی الان ساختمون تا میخوام قانون میشه ساختمون چی متوی کسی خب تا الان یه زور و قانون بیشتره ما زورم و قانون بیشتر یا کمتر ساختمون متوی کسی یعنی سه ساختمون تحویل نیم و پیدام از ساختمون یه هم سند ساختمونه خانم خالدی این چیز شما زینه به نامی آقا چه ازش تحویل گرفتی میره بابتی زمین خب پولش کنه الان دقیقته حاصل پول بابا می پیله نی خواهی پیدام بی ارزشو بیره ما ساختمون متوی نه این پول چه کردی خانم؟ من چی اونم چی کردی دیونه آن دیونه پیله چشی کرد آن دیونه پیله چشی یه چی میگون چی همونشو بگی آقا ما شکایت کردیم این خانم صلاحیت معامله نداشت تمام استشهاد محلی بردمه
وکیلم اومد وکیلم حتی دیگه وکیل که تا ما خواهم قرآن بخونم که این خانه صلاحیت معامله نداره گم نه همون عامل محل یامس آقا امضایی دیونه الان دیونه بود پارسال نه دیونه بیچ میزنیم آقای عزیز ما حرف آخرم اینه ساختمون به کسی میام برش من حرف آخرم اینه ساختمون میخوام برای شکایت کن برای قانون برای دادگاه برای پاسگاه برای عیدین من زندان ببین برای هر کاری کاری عیدین آرا عیدین چیه؟ عیدی همونی که آقا معامله اصلا من عیدین نیشناسم شاید معامله تو عیدی خالی آقا این عیدین نیشناسم عیدی نیشناسی؟ اگه من ثابت چون تو با عیدی رفیقی چه؟ نه نی تری ثابت کنی چون من نیستم تو چون باش نیستم مشخصه این مشخص نبیه بودی که من زنگ از اون گفتم این چنه نه یه جوری این نبینی چه دی دا اقل یه تیش که من صد بیخواه که یه معامله کلیداری انجام بود معامله کلیداری با هیچ بخون املوکی دارم قانون کلیم بدر می ساختمون خریه می به شرخری نه مگه املوکی دارم چه خراب مکن شرخری آقا وقتی مشکل داشت مخری با تخطا مشکل داری اصلا بیا بگی پیل میخوام مگه ساختمون نیخوام یا بگه پیل میخوام پیل بدی آقا پیل بی ارزش ها بی ارزش ها بی من ساختمون متعهد جناب عالی نیست ساختمون چی معامله انجام تقریبا 2 ماه معامله انجام دهیم پیل بی ارزشی بود سیکو همون چی بیدی یا آن تازه به دوران رسیده یا هر چی ما ساختمون تحویل جناب عالی نیرو او علی که میگوی الان من 10 بار گفتم با 20 تا جرم من زندانه یا این پرونده درست یا دادگاه یا دادگاه بگم من علی نمیشناسم یا دادگاه بگم نیشناسمه یا دادگاه بگم یا دادگاه نیشناسمه آقا باید آقا صحبت کنیم میخوایم به تغییرون بیمونون یه چند وقتی که ما آزاره بشه شما یا شما اصلا قبول نکنم با یا آقا اشتاسیم با بخاطر یا آقا تی آقا را کنی شناسی هر پیغمم التماس دیگه قبول نیست هر پیغمم التماس دیگه قبول نیست همون میگه آقا ما قبول نیستم قبول نکنم تو چه رات بچش سلام بچشم را ساختمون میخوام میواسم آقا نیه ساختمون میخوام نیه ساختمون می پیل همین واسه نیه ساختمون می خب من همین یاسم وایس تا لفظ پاسوس خب من همین یاسم وایس تا لفظ پاسوس لفظ پاسوس کن رفتی ساختمون که دهدوری چه ساختمون خیلی ساختمون تخیل اصلا این بحث شما بگم چه بعد قانونی به حل بود یه آقا شکایت کرده شما هم شکایت کردین درسته؟ درست آقا من شکایت دارم کاکان یا آقا سند داره یا آقا مراحلش قانونی درست حرفی آقا درسته او قانون خالی امضا شده هم حرفی آقا الان سیم درسته حرف قاسم میخواد همون که شکایتی کرده داره مراحلش پیشه حرف غیر قانونی هم نیست شما فعلا یه مهلتی بگید یه مهلت 2 ماه تا تکلیف شه قاضی مشخص کنه اصلا نه شما مقصر نی وسط نه ایشون او آقا علی چی میگه تو چه مشخص و کلاهبردار مشخصه خب چطور مثلا این حرف جناب عالی قبول داشته بود سی چه نه یه حرف جناب عالی قبول میشناسیش میشناسیمش آقا شما یه وقت کوتاهی به قاسم بگین تا مراحل چه اون چیزا قاسم در حرفت چه میگه منی رو وقتی خونسی دادگاه و قاضی و اصلا راشه بچشه بره آقا با ما بیایم فعلا آقا حوصله فعلا امروز بسه آقا یه آقای بعدی نویسه یه آقای بعدی نویسه آقا عزیز آقا راشه میلیارد هر بیشون آقا سیدی اصلا آقا ما با وکیل آقا صحبتی کنم با خوش میشینم صحبتی کنم این مرار قانونی تو با انجام بود اگه دیدیم آقا بعد رو امضا بزنه 30 اضافه شما یا 2 ماه ازارشی کنه 3 ماه ازارشی کنه حالا با قیمتش خیلی کم دختون بیا بسوزیم باش شاید زنده شه خیلی نیست ما در بینی شاید زنده شه با شاید خیلی کم جناب عالی نیست آسان ولی سوچی رفیقم گفته باشه مشکلی ناره سیکان ای آقا بیا قانونی امضا کنه سیمو که اجاره نشینه که نه ثابت که اجاره نشینه اندازه 2 ماه هم بیشتر نیتارم ساختمونه برمش اجاره ولی خب یا امضا کنه مراحل قانونیش به برجه قولنامه داشته بود که آقا این آقا اجاره نشینه این آقا اجاره نشین بود تا من بتونم قبول کنم خانم چی
خانم لباسم رو بهتر داریم. حالا فعلا برید بس فعلا من چشمه نه ایتیه نه بگه خامون چتونه و نه این حرف همون چی بگه ما قبول شدم. خب بیا سیکو میگم آقا چیا ساختمون خش هزاره که این چه من نفر دیو میشه شما چیا ساختمون قبول قاسم ساختمون قاسم سب کن ما با وکیل صحبتی کنیم امشش ما هم صحبتی که دامش ندید وکیل چی کاره وکیل هم یه مثل یه کاری انجام بده اصلا عصبانیت نباید منی کار که یه تیش نفتین آقا عزیز من نمیخوام آقا نمیخوام تو ساختمون خود هزاره که من هیچ وضع میدونم میخوام برم بشینم بگم آقا بریم مهونم اجاره که این مبلغ آقا اصلا قاسم صبح قاضی میگه ما بخوام فردا آرامش کار قانونیش انجام بدی آقا قبول کنی که 2 ماه اجاره نشین بود 2 ماه اجاره نشین بود ده مثلا بگه ساختمون من این قبول نه 2 ماه اجاره نشین فقط به خاطر آقا چه تنشناسی سیکون آقای اجاره نشینی فقط به آقا قبول آقا نه قبول نه صبح بیام همین نامه نزدن سر پرونده ای که آقا قاضی یه هونه نامه اجاره چه ما قبول نه به خاطری که مثلا این سنه ایدرام چطوری خیلی بدری داره ثبتی اصلا ربطی این عالی ثبت بیا آقای عزیز هیچ کاری با آقای بدبختی میلیارد پیش روی همون چی بگین آقایش ساختمون نخرید فعلا قاسم فعلا هیچی با سمانیت نگید آقای عزیز ما ساختمون به این زینه خرید یا بیارین این زینه قانونی داشت من ساختمون از خرید یعنی تمام مرال قانونیشه که پیل کامل دریافت کرده پیل کدن دریافت کرده این ساختمون زیر به اسم ما الان من داخل ساختمون رو میشینه یا آقا قبول میکنه یا آقا اگه ساختمون نروری واخه نانم چیز زینه درسته سکو این زینه به نظر عقلی اینی نه که بخوای اوننه بفروشی زی بدوز قاسم زی اوننه فروت کار قانونی انجام داد بده نانم چه زینه مشکل داشته بود یا نه کار قانونی انجام داد این کار قانونیشه بخوای یه وکیلی گرفته چند مهلت تشبیه ما کلا فکر به خاطر آقا چی رفیقونش ناسه 2 ماه بیشتر میتونه آقا رو بد میره اجاره اجاره نشین چه نگو اجاره کیو نخش اجاره نشین بود 2 ماه اجاره نشین بود دای الان خود یه دقیقه فکرش بکنی هونه مال خشه الان هونه به اسم منه این هونه الان به اسم منه بسوش خیلی بخور بسوش دارین خوش کنید وقت چردیه سرستی گای دست ادی ده گوشت تو ده گوشت بگیره بیتایسن نشین اصلا بده من بشین آقای سپور خود مشکل آقا این شانس بیچ آقا آقا ساختمون نمیتونه ساختمون نمیتونه ما ساختمون چسبیم ما ساختمون چسبیم ما ساختمون چسبیم اصلا فعلا ثبت ما ساختمون چسبیم ما ساختمون چسبیم ساختمون بشینی نه به خاطر ما که شفت چیه باز چرا ساختمون دارم ساختمون یک سری آقا فعلا امروز وقتی اول نیست یه روز ان شاء الله با هم صحبت کنیم ما به تا برم خونه ما بشیم دست علیکم آقا جنابالی حرف درستی میخواست نداری ما میبینیم بله آقا فعلا همونش از لحاظ روی و از لحاظ عصبانیت چی خیلی اوضاعش خودی و از مشکل داره اینجا مشکل ناره خیلی هم مشکل داره درست ساختمونش فروتنه ولی خود خطا حساب کن یا ساختمونم پیل دام وزاش هزینه کرد من خود نام مفتی دست اونم سری ساختمون پیل دام وزای ساختمون پیل دام شما هم چی همه چیز من اردوچیام خب این زمین پیشنهاد کردم آقا این زمین هم مشکلی نداره زمین خود بهتون گفتم این زمین هم پیشنهاد فعلا بس این زمین بهت راش پشت بهت گفته نه یا بگو جلوی نه آقا این جلوی راش این راش زلو اصلا این تو نیست شما اگه فعلا این بحث ول کنه تو نه میخوام کار ما بگم خونه منه واخه نه اونم سیکوی آقا میخوام نیام اصلا کی بحث این بحث بله این بحث این زمین به نظر فعلا چه ششمه بیشتر خراب درسته بله بفرما این قاسم که خب بله شرایط ایزونی که الان از لحاظ روحی و عصبانیت چیز خب دیر اوضاعش خوب نیست با همسرش مشکل خریدن یا به هر نحوی هر روز هم صدای درست امروز فکر کنم یه خبری بیاد با این داروغالی همه حرفی که من زدم
حالا شما بیاین ما فردا باباچی صحبتی که فردا شروع قانونی انجام شدیم یا نه سیکون آیا حق با شما بی خیه ازاره نشینی خود پیدا بدونی بشید سیکون کلا حق با منه. من به خاطر جنابالی به خاطر رفیقمو 2 ماه بیشتر وقتی آقا نیرم 2 ماه ولی خب بیا من معذر امضا کنی که این ساختمون مال منه ای آقا هم ازاره نشینه نه که صبح بیا بگی صاحب ساختمونم ای آقا بیا امضا کنی که 2 ماه فقط 2 ماه موقت ازاره نشینه بیشتر 2 ماه هم نیست و بعد 2 ماه با خدا یا همین قفل ازنا سر داشت باشه یا همین خود دست ایکون به خاطر شما دست در فقط به خاطر شما و جنابالی و یا آقا چشانش نه 2 ماه بیشتر آخرمو کاری نه من استفادام یه مشکلاتی پیش اومدن بگید باش ما در خدمت آقا دست در نکنه ما در خدمتیم الان باشو باباچیش با خود با هر چی خیلی صحبت کن ما باشه فردا ما بیشتر فقط صبح اگر خواست ازاره نشینم الان تا 2 روز وقت ما بریم موقع دین اومد 2 روز وقت ما بریم 2 روز میامش امضا طوری نی این چند روز اومد گذشت دست ما اومد گذشت هم 2 روز به خاطر جنابالی دست در فقط ای آقا فقط اگر خواست ازاره نشین بود تا بخوا وقت بخره یه جایی نه بزوری بره به 2 ماه بیشتر وقتش نیرم 2 ماه بیشترش نیرم به خاطر جنابالی اینا روز دیگه بریم بر اما هم در این مسیر هم پایین هم در این من در ماشین میام آتوس من اسماعیل اسماعیل را با می اینجا را خواستم؟ نه با همینی چی خواستن زمین چه شد بیزارم تو سویس شد؟ نه حالا خبر نه رفتی به دستش نیام نه باشون را مشکل قاسم حل کنه اسماعیل هر دستی تا اسماعیل ما اگه باهمی با من چیه؟ من بی زمین بسون این قاسمه خنده خیر؟ نه خنده خیر زیب نخوری ها؟ بیه زبا بیه زبا چند خیر چون؟ باشه الان دارمش آسمان بشه کنه با سوینی هایی؟ دستی کار متعهد سوی نبری تا بخیر در کار بخواهش ماسی سر دو بیره میدونی حرزه خیلی؟ ها بیا هجی کنی گوش برای تی دویدو؟ های خود قطعه چه نامونتی هم اصلا زیاد او ریزه چه شو بیدی نیتی نگه چشی؟ هنون مال می جرمای ما خاچه زی تو بیایی چند چهرین پای جندو Sağ mi? Ve ses yapar? Das. Koy net bana. صبر است Sever abrej.
چیکار؟ هل همی میکنی؟ Destin. بار صافنا باش Kilometri kutu. Dur. Güzel bakıyoruz. Zaten şimdi de. دیگر کاره ده اینه باید بوتش رو بخوریم از بری زبطه‌اش که بوشتش خب بوشتش رو بخوریم خشانی بره خب بره کی از بیش کنشی رو باید کم کنیم بوتش
میشه باز نکیتش گوشتش خوشی خیلی گوشتش در یک گوشه آسیب گوشه آمده بینه بودتشون لبرو دارم همین قشنگ صاحبی چی خوش نبود خیلی جمع خوب بود میشود آفرین باشم شلوگی باشم خیلی یا خودشون آن میخوانم جمعی افساده خواهی با؟ ها
خوب